عبدالقادر طلبکوف ژورنالیست تاجیک و مدیر کتابخانه لاهوتی روز 14 نوامبر سال 2022 در یک مطلب در فیسبوک با در نظر داشت تجربه جنگ روسیه و اوکراین که اهمیت نسل نو سلاح را در جنگ‌های معاصر برجسته کرد، خواستار با هواپیماهای بی‌سرنشین معاصر قوی‌تر کردن اقتدار حربی قوه‌های مسلح تاجیکستان شده است. او می‌نویسد تجربه جنگ روسیه و اوکراین نشان داد که در زمان معاصر درون و یا طیاره‌های بی‌سرنشین نقش حل کننده دارند. از این رو با در نظر داشت تشدید مناسبتمان با بعضی همسایه کشورها باید حتما نهاد مخصوصی در ترکیب جزء تامهای ارتش کشورمان سازمان داده شود. تأسیس فاکولته اپراتور درون در دانشکده حربی نیز از منفعت خالی نیست. ما گفتیم و باز ارتشداران ارشد خوبتر میدانند. این پیشنهاد عبدالقادر طلبکوف موج واکنش‌های گرم را به دنبال داشت. اکثر آن را پیشنهاد به مورد و سر وقت و لایق دستگیری نامیده پشتیبانی کردند. ایران قبلا گفته بود که چندین کشور از جمله تاجیکستان خواستار خریداری هواپیماهای بی‌سرنشین ایرانی شدند. همینطور ماه سال جاری ضمن بازدید گنرال باقری از تاجیکستان، رسانه‌های ایران از افتتاح یک کارخانه مشترک تولید درون‌های ایرانی نو ابابیل 2 در دوشنبه خبر داده بودند. ولی این بار اول است که یک مقام بلندپایه ایرانی علیه به تاجیکستان دادن مقداری از درون‌ها را تصدیق می‌کند. ماه سپتامبر سال 2022 در مرز تاجیکستان با قرقیزستان درگیری‌های خونین سر زد که از دو طرف بیش از 140 کشته و حدود 750 زخمی به جا گذاشت. جانب قرقیزستان در جریان درگیری‌ها از هواپیماهای بی‌سرنشین ترکی تمغه بیرقدار زیاد استفاده برد و در دو حمله این درون‌ها در جماعت افشقلچه 18 ساکن ملکی کشته شدند. آن روزها در سگمنت تاجیکی شبکه‌های اجتماعی بسیاری‌ها از مقام‌های حربی تاجیکستان می‌پرسیدند که آن کارخانه مشترک تولید درون‌های ایرانی چه شد و چرا جانب تاجیکستان در این جنگ با قرقیزستان این درون‌ها را استفاده نبرد.